این 5 تا کاری که میخوام بهت توضیح بدم، اگر رعایتش نکنی و اصلاح نکنی لایف استایل و سبک زندگی تو، کلیهاتو نابود میکنه. یعنی به تنهایی قادری که تو رو به یه جایی برسونه که دیالیزی بشی. همین 5 تا، خدای نکرده دیالیزی بشی یا دیابت سنگین بگیری یا حتی اختلالات جدی دستگاه ادراری و کلیه پیدا بکنی. برای اینکه این اتفاق نیفته لطفاً خوب با دقت گوش بده و تمام نکات و تکنیک‌ها و مباحثی که عرض می‌کنم رو با دقت یادداشت بکن. جالبه که توی یکی از آمارهایی که یکی از مسئولین وزارت بهداشت از قول یکی از اساتید من شنیدم میگفتش که تخت‌های بیمارستانی تا سال‌های آینده اختصاص پیدا خواهد کرد به تخت‌های بیمارستانی کلیوی ها و دیالیزی ها. یعنی عمق فاجعه خیلی زیاده، انقدر سبک زندگی ها به هم ریخته که خیلی ها دارن مبتلا میشن. لذا با دقت و با تأکید زیاد لطفاً یه کاغذ و قلم بذار جلوت و این چند تا موردی که بهت عرض میکنم رو حتما خوب با دقت گوش بده، بنویس و انشالله اجراش بکن. مورد اول، یکی از مهمترین دلایل اختلال عملکرد دستگاه کلیه و مجاری ادراریت اینه که سرما و گرمای بیقاعده و شدید وقتی به موضع پهلوها و کلیه ها برخورد میکنه، کلیه ها رو آسیب میزنه. آقا چرا سرما و گرما به بقیه اندام‌ها اثر نمیکنه؟ به کلیه اثر میکنه؟ چون خیلی هم شنیدیم اینو. ببین کلیه یعنی در حقیقت میشه گفت نزدیکترین احشا و اندام داخلی به سطح جلد بدن. خیلی به پوست جلد و به عضلات نزدیک خروج بدن و به قول معروف جلد بدن، به سطح بدن نزدیکتر است از سایر اندام ها. لذا سرما و گرمایی که از طریق جلد، از طریق پوست و مسامات پوستی داره وارد بدن میشه، خیلی روش اثر میذاره. برای همینه که ما اصلا خیلی پوشش های میانتنه حکیمانه ای داریم در لایف استایل و سبک زندگی اقلیم ها و قومیت های مختلفمون. مثلا کردهای عزیزمون که در معرض سرماهای شدیدتر هستن به نسبت سایر قومیت های دیگه، اصلا شال ها و کمربند های مختص خودشونو دارن که تو سرما و گرما غالبا بسته است. ترک ها همینطور و قومیت های مختلف اینا رو دارن. لذا این بستن کمربند، خصوصا کمربندهای طبی، منظور پشمینه یا حداقل گرم یا گرم نگه داشتن ناحیه شکم و پهلو توی فصول سرد جزء اوجب واجباته که کلیه هامون حفظ بشه. یادتون باشه فصلهای سرد حتما کلیه هاتون رو ببندید، یا مخصوصا خانم ها که ضعیفتر هستن از لحاظ مزاجی به نسبت آقایون، از لحاظ اینکه سردی شاید سریعتر روشون اثر بکنه، حتما بعضا دیدم منتهای جلو باز استفاده میکنن. این به شدت آسیبزاست. این سردی که برخورد میکنه خیلی آسیبزاست. حتما یه شال پشمی و لباس پوشیده‌ای رو استفاده بکنید که آسیب نبینید. دومین عاملی که باعث ایجاد و اختلال عملکرد توی کلیه ها میشه و تحریک کننده کلیه برای به وجود اومدن سنگ کلیه است، به نگاه علی بن موسی رضا جان، با شکم پر روابط زناشویی برقرار کردن. یعنی طرف 1 ساعت پیش، نیم ساعت پیش شام و یا غذایی رو خورده، حالا شکم پره و بعد اقدام به رابطه زناشویی میکنه. این دقیقاً عامل اختلال عملکرد جدی کلیه ها خواهد شد، مخصوصا وقتی به تکرار و اصلا رویه همین باشه. این بسیار غلطه. حتما با یه فاصله این کار رو انجام بدید، چون به شدت به کلیه ها فشار میاد و عامل اختلال عملکرد کلیه هم زن و هم مرد میشه، خاصه مرد. این دومین کار. سومین کاری که عامل ایجاد اختلال عملکرد کلیه هاست، ببینید بنابر منابع طبی کلیه به شدت عصبیه، اعصاب نداره. یعنی اتفاقا اعصاب خیلی توش اثر داره. بنابر منابع طبی اصطلاحشون اینه که میگن کلیه به شدت عصبانی است. عصبانی نه که اعصاب نداره، نه، یعنی اعصاب به شدت توی مخصوصا لایه بیرونیش خیلی اعصاب اثر گذاره. خب حالا وقتی یه شوک عصبی وارد میشه به شخص، به شدت کلیه ها تحت فشار قرار میگیره و یکی از غلط ترین کارهایی که بعضا خیلی شایع و رایج اون زد میگن میخندن و به عنوان فان هم ازش یاد میکنن، ترسوندن آدم هاست. این ترسی که یهو آنن، حالا مخصوصا
سن کوچیک یا آدم‌های ضعیف یهو ترسونده میشن، به شدت رو عملکرد کلیه‌ها اثر میذاره تو کار، تا به جایی میکشه که یهو میبینی این بچه رو تو 2 سالگی ترسوندی، این تا 15 سالگی باید پوشک استفاده بکنه و کنترل ادرارش رو نداره. خیلی مهمه که حواسمون باشه. یا حتی بچه مبتلا به دیابت‌های سنگین میشه و گرفتار میشه، لذا اینو حتما دقت نظر داشته باشید. پس اینم سومین کار. چهارمین کار مصرف مایعات مدر یا ادرار آور بیش از اندازه است. مثلا روزی 5-6 تا 10 تا لیوان چای خوره. چایی مدر، ادرار آوره. همینجوری کلیه که ادرار میسازه. خب بعد تو هی چایی میخوری، هی نوشیدنی های مدر مثل قهوه، مثل عرض کنم خدمت شما که همین نوشابه ها و دلسترها و اینا رو میخوری، بعد کار کلیه رو بیش از اندازه میکنی. بعد این کلیه خب یه ظرفیتی داره، یه توانی داره، یه آستانه تحملی داره. آستانه تحملش رو رد میکنی، چون تو الان 5 ساله 10 ساله داری روزی 20 تا لیوان، 10 تا لیوان، 5 تا لیوان چای میخوری. این غلطه و این کاملا عامل به هم ریختگی جسمی کلیه ها خواهد بود. این از 4مین مورد. اما 5مین موردی که عامل ایجاد اختلال عملکرد توی کلیه ها میشه، علی‌الظاهر عجیباً غریباست ولی خیلی اثرگذاره و خیلی میتونه اصلا این 2 تا اندام، یعنی کلیه و این یکی اندامی که میخوام بهت بگم، خیلی به هم بده بستون دارن و خیلی از همدیگه تأثیر میپذیرن. این رو اون تأثیر میذاره، اونم رو این تأثیر میذاره. چیه اون اندام؟ ستون مهره هاست. کلیه خیلی همسایه دیوار به دیوار ستون مهره هاست. لذا به هم ریختن احوال ستون مهره ها یا انحراف در ستون مهره ها میتونه در عملکرد دستگاه مجاری ادراری و کلیه های تو اثر داشته باشه. حتما سعی کن به وسیله ماساژ گرفتن ها، به وسیله اصلاحات فیزیکی که به وسیله حالا ماساژ و ماساژهای درمانی و ماساژهای ریلکسی انجام میشه، عضلات و اسکلتت رو حالت تعادل نگه داری که مبادا روی کلیه ها فشار و آسیب و اذیت وارد بکنه. حتما این ویدیو رو لایک کن، چون واقعا نکات مهمی گفتم و تا جایی هم که میتونید کانال منو سابسکرایب کن تا محتوای مفصل تری رو بهت بگم. یکی دیگه 6می اینجا الان اضافه میکنم، یعنی میخوام غافلگیرت کنم. مصرف نمک فاسد و خراب است. چون کلیه ها خیلی با آب و رطوبت بدن در ارتباطه. تقریبا تو هر آب و نوشیدنی و مایعی که وارد بدن میشه یه سر به کلیه ها میزنه، یه سلام علیک اونجا میکنه. بعد وقتی این آب فاسد باشه، خب کلیه ها هم فاسد میکنه. چی نمیذاره مایعات بدن فاسد بشه؟ نمکه. اگه خود اون نمک فاسد باشه که خرابش میکنه. حتما ویدیو مربوط به نمک رو ببین، کلا بهت مفصلا توضیح دادم چه نمک‌های خوبه چه نمک‌های بده، اینا کامل توضیح دادم. ولی حتما تو ذهنت داشته باش که نمک طبیعی استفاده کردن واقعا کمک میکنه و نمیذاره که کلیه ها احوالاتش به هم بریزه. متشکرم، ارادتمندم. ان شاء الله این ویدیو به کارتون بیاد. حتما با دقت رعایت کنید. یا علی.